بریم سراغ یکی دیگه از سروده های خانم هما میرافشار با صدای داریوش عزیز. شما ما رو امروز مست کردی با این آهنگا. به اسم دل من. شنوندگان عزیز و نازنین آماده باشید، به زودی زود ارتباط ما با خانم هما میرافشار برقرار خواهد شد و میتونیم از با ایشون یک گپ خودمونی داشته باشیم در رابطه با فعالیت‌هاشون، امروز روزگارشون و یه سلامی هم همگی به ایشون برسونیم. همراه ما باشید.
خب شنوندگان عزیز و نازنین، یکی از کارهای قشنگ خانم هما میرافشار رو با صدای داریوش به اسم دل من شنیدی. ترانه بعدی هم که داره پخش میشه از ابی به اسم شما، از سرودهای خانم هما میرافشار هستن. ارتباط ما با ایشون برقرار شده و تا لحظات دیگر با خانم هما میرافشار بر روی آنتن رادیو یار صحبت میکنیم. آماده باشید همگی. قصه هاست نگاهتون چه آشناست، اگه بپرسین از دلم بحثم انتظارها به سر رسید و ما خانم هما میرافشار نازنین رو روی خط داریم و من خیلی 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 واقعا از اعماق وجودم خوشحالم که صدای شما رو میشنوم. یه سلام برای منی دوستم بخشم سلام، خیلی خوشحال میشم. آخه قربونتون برم، سلام میکنیم از طرف همه جوری شما. مرسی قربونتون برم. خانم میرافشار میشه صدای اون رادیوتونه یه مقدار کم بکنید؟ کم کنم شما... لطف میفرمایید. خیلی ممنون میشیم ازتون. مرسی. خب خیلی خوشحالیم با شما داریم صحبت میکنیم. خوش اومدید به رادیو یار خانم هما میرافشار نازنین. من شما دو تا دوست دارم یه گلمه. ما دل ما خبر نداریم، شما از دلونم میدونم گلم. میدونی یه چیزی خوب خداوند احساس مهمی که به من داده، من یه خودی که گوش بکنم به صدای کسانی که با من صحبت میکنن میفهمم که کدومشون به من راست میگن، کدومشون دارن یه چیزی به خودی میگن. اینه که اینو دوست دارم و از اولم دوستتون داشتم هر دوتاتون رو. به آقای توکلی هم گفتم که چقدر هر دو تاتون رو دوست دارم. مرسی. چقدرم برنامه‌تون خوبه. این فقط من و آقای توکلی. این فقط من و آقای توکلی نیستیم که شما رو دوست داریم. یعنی از روزی که دوستان شنونده های ما متوجه شدن که شما میان، همه بی‌صبرانه منتظرن و چقدر عاشقانه همه شما رو دوست دارن و واقعا ازتون سپاسگزاریم بابت این همه هنر و لطف و دلنوشته های قشنگی که برای ما به یادگار گذاشتیم. کلی باش خاطره ساختیم، کلی پیام از دوستان داریم برای شما که دوست داشتن براتون، صداهای دوستان برای شما، پیامایی که براتون گذاشتن و یه عالمه سوالایی که خودم از شما دارم با این همه ترانه های زیبایی که شما داشتیم. حالا قربونت برسی، اینا که گفتید دیدم که ای از ایران پسرای بچهای پسرای ایران اینقدر من دوست دارن یه گلمه. بچه‌ای که دارن بزرگ میشن نه که فکر بکنن مثلا الان چقدرشون مردای گنده گنده، اینا تلفن میکنن تو فقط بیا ما همه میایم فرودگاه، ما هممون میریزیم تو فرودگاه، میخوام اصلا میایم همه خودمون میایم که ببریم. من از اینجا بیم برنامه‌ریزی کرده بودم که شایدم بلکه برم و متا این آقای خامنه ای که اونجا هستی زیاد من خوشش نمیاد. چرا؟ چون که میبینه که این بچه های ایران خیلی دوست دارن منو، خیلی دوست دارن و همشون هم دلیشون میخواد که من برگردم. پسرا تو فقط بگو کی میای، ما همه میریزیم تو فرودگاه. گفتم بچه‌ها جون اینا میگیرن پدرتون رو در میارن، آخه من چجوری پاشم را بیافتم بیام شما بریزیم تو فرودگاه؟ اینا پدرتون رو در میارن. یارو داره به من میگه حق برگشتن به ایران نداری. چرا؟ چون میدونه من پشتیبانی اینا رو میکنم، بچه‌ها رو وامیسم، صدامو به گوش دنیا میرسونم. بالاخره نمیخوام بذارن بچهای من اینجوری اونجا آسیب ببینن. ولی خب اینا میکنن، این کارو دارن میکنن و پسرها خیلی اونجا ناراحتن، خیلی اذیت میشن. اما خب میدونن من هر گوشه و کنار دنیا که باشم پشتشون وایسادم. بعد دیدم که بر من یه دونه نامه اومده بود، انداخته بود تو که تو از طرف خامنه ای که تو حق برگشتن به ایران نداری. گفتم آخه تو کی هستی به من بدی میگی حق برگشتن به ایران نداری؟ من بابام و بابا بزرگم و ایلم و تبارم هم اونجا خاکن، تمام قبراشون اونجاست، من هنوز خونم اونجاست، خونه هستی که هنوز هست اونجا جای من. به هر حال کسی هم نمیتونه وقتی ببینم که
یه مسائلی پیش میاد اونجا میتونه به عزیزای من لطمه بزنه، نمیتونم تحمل کنم، یه صدام از اینجا میاد بلند میشه. خب چه کار کنم؟ دست خودم که نیست، به خدای حضرت میبینی شب خوابم نمیبره از غصه. از خب خودم حسن دارم که بعد از محبت هایی که شما کردید و صحبت کردید و از من برنامه گذاشتید و اینا، ای تلفن میکنن اینجا این کار دارن اون کار دارن آیده قبول میکنم من زنگ میزنن و این کار اون کار این کار اون کار این کار و بعد بهشون میگم بابا جان بعد دید کمی صرف کنید، خب اینطوری که نمیشه، ما همه باید کنار هم بیستیم، باید بتونیم در کنار هم دیگه یک صدا باشیم، اون موقع است که نداری نمیتونن کاری بکنن و ما هممون عاشق ایرانیم، عاشق خاکمون. اگه دور هستیم از خاکمون، ما عاشق خاکمونیم واقعا. ما از اون موقعی شما دیگه تبلیغ منو کردید که درسن که اون یکی متر خانم میرم شهر، من خیلی وضعم خرابه، من پولی چیزی ندارم ولی خیلی دلم میخواد که شما یه روز کار بخونم، خواننده هستم خانم میرم شهر، از ایرانم اومدم اینجا هستم خانم میرم شهر، شما بر من چند تا بسازید که من بخونم و اینا، ولی ببخشید که من پول مولم نگفتم، اگه من شما گفتم من پول بده خانم، من کی گفتم؟ این آهنگ مال یه آقایی رو آورده پشت تلفنم هی میذاشت که شما اینو گوش کنین اینا، یه چیزی بگید که من بخونم و از صحبت ها. حالا شما این کارو کردید؟ حالا شما این کارو کرد؟ حالا شما این کارو کردید براش ترانه ساز درست؟ نه میدونی نکردم این کارو. آها نکردم این کارو که چی بشنم آخه من نمیدونم اصلا کیه، میخواد چی بخونه چی بگم براش. شما با بیشترین با من نیست خانم میرفت، شما با بیشترین خواننده‌ای که کار کردین و کاراتون رو بهشون دادین کدوم خواننده هستش؟ یعنی تو خواننده های زن و مرد؟ زن و مرد. با بیشترین ترانه هاتون رو به کدوم خواننده دادین؟ خیلی ان قربونت برم بیشترین حالا بوده. حالا چند تاشون شما هستید؟ اصلا که نبود درستشون از ایران با من کار کردن تا اینجا. چند تاشون اسم ببرید خانم هما میرفت؟ از شاهروخ بگیر. اونه که دوست داشتین باشون کار کنیم. دوست داشتم که 90 درصدشون اینجا با من کار کردن. اگه میگفتی اینا رو اصلا میشون میبیشتم یه زن دول چشم حالا دوندونه یادم باشه برات بگیم. من دارم اصامیشونو تمام بچه بر بچه هایی که خوندن اونا که صدای خیلی خوب داشتن 99 درصدشون کاری من خوندن. حالا من چون فکر میکردم دوستن. خانم میرفت من رو چون فکر میکنم شما یک خیشاوندی با خانم همیرا هم دارید، خانم همیرا بیشتر ترانه های شما رو خوندن؟ خانم همیرا دخترموی شوهر منه. دخترموی شوهر شما هست؟ اصلا از همینجا به ایشون هم سلام میکنیم. خیلی ممنون نازنینی همیرا. همیرا بعد ما دوتا ما هم بزرگ شدیم، یعنی موقعی که من با میرفت شده ازدواج کردم، من و خانم همیرا دوتایی هم سن بودیم با هم، وقتی من ازدواج کردم دیگه من و همیرا همیشه با هم بودیم و همیشه هم دوستش داشتم و همیشه با هم کار کردیم. خیلی کارای ترانه های بسیار زیبای رو من برای همه ایران میشم. الانم باشون صحبت میکنید خانم میرفشار با خانم؟ خب معلومه که میکنم. نه میخوام بدونم که از چی سلام ما رو بهشون برسونید. حتما چشم حتما خیلی دوستشون داریم. حتما حتما خودشم گوش میکنه برنامه هاتون رو. خدا بیشتر خیلی 90 درصد ترانه هاش مال منه تمامو. بله. تمام زندگیش شما اصلا چه میکنی آخه با دل و روح ما خانوم شما چه کردین به خدا؟ میدونی آخه خود همیرا الان تا یه خود دلش تنگ باشه یه خود ناراحت باشه از یه جایی اول تلفنش به منه، برای که میدونی احساس میکنی که قلبم باهاش میتپه، اگه با ناراحتی داشته باشه چیزی باشه وقت به من میگه این اینطوری اون اونطوری، بعد پیش میاد نه عمر جان اینجوری توجه نکن اونجوری توجه نکن اینطوریه اینطوریه اینطوریه، و خب همچنان کنارشم. یه چیزایی هست وقت زندگی یه آدمو خسته میکنه از همه چی، ولی من سعی میکنم که همچنان کنترلش نگه دارم. بسیار عالی. خودشم میدونه که چقدر دوستش دارم چقدر دوستش دارم، بچه‌هام چقدر دوستش دارن، چون خب بالاخره میدونن چون دخترم اوی دوست داشتنی اینه که آره در نتیجه من باهاش بزرگ شدم، دوتایی با هم دیگه بزرگ شدیم. از اون موقع تمام زندگیش خاطراتش همه چیزش هر کاری که داشت میکرد یواشکی به من داشت میگفت، منم اون تون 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 میادش میزدم و با من حرف میزد. الانم مرتب با هم دیگه صحبت میکنیم، هر وقت دیده یه خود دلش تنگه زودی به من تلفن میکنه. خانم میرفتار شما چند تا فرزند دارید میتونم سوال بکنم؟
من دو تا دارم، یه پسر دارم یه دختر. یه پسر یه دختر. بعد بله یه پسر دارم. من دخترم اینجا دیگه تحصیلات خیلی خوبم کرده و قشنگم کارم داره میکنه و خیلی هم بچه ها دوستاش اینا دوستش دارن و از طریق اونم با من تماس میگیرن هر کاری که داشته باشن. کسی هم بود اسمش کتویون میرفشاره. خب این بچه ها نخواستن با وجود همچین مادری خواننده بشن از شما شعر بگیرن؟ کی؟ بچه های خودم. بچه های خودتون؟ بله بله. بچه های خودم نخوندن نه، ولی گوش میکنن. ولی گوش میکنن. پسرم مثلا پسرم تمام کارهای من هرچی که آمده همه رو ضبط کرده داره. بله بله. کتی منم که مرتب اصلا شده بر من یه مادر برات بگم. آخه مرتب بچم به خدا تو سر کارش هستشون و کارش انجام که میده شب که میشه کتی بودو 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 اینجا پیش منه. آخه خدا حفظشون کنه. بهترین غذا رو، بهترین چیزی که بگی به همراهش برمیداره میاد. مامانی وقتی گاهی از اوقاتم بعضی از دوستاشو برمیداره که اونا منو دوست دارن برمیداره و میان اینجا پیش منن. بله. خود میشینن، خود صحبت میکنیم، خود سر به سرشون میذارم از این کارا و هستن. خانم میرفشار خودم این داستانش چیه؟ شما یه دفعه خواب بودید یه شعری میگفتید و ایشون ضبط کردن صدای شما رو؟ این اومد اینجا بود، من خود حال نداشتم، برده بود اصلی من و دکتر. بله. اصلی برده بود من و دکتر، دکتر رو هم دیگه دوامم هم داده بود و اینا و اینا رو هم آورد و تون خریدیم و داروخانه اومدیم خونه و به من داد و گفت ماما شما بخوابید من یه خود تا برم غذا مزور مرتب کنم و اینا بعد میاد. گفت خیلی خوب. من رفتم خواب، واقعا هم همونطوری خسته بودم، رفتم افتادم رو تختم و منتها در اتاقم بازه افتادم. خوابم بود و این میبینه که من توی خوابم هم دارم یه چیزی میگم. خیلی ماشاءالله ماشاءالله باهوش و زرنگه، زودی اومده زبسوتشو گذاشته که بینه من چی میگم. دیده من دارم یه دون شعره رو میخونم، این همون شعریست که یه بارم برای شما خوندم که چگونه شد من اینجام چرا در به در شدم، گم شدم در وادی نامردمی، ماندم تنها در این سردرگمی، ای دریقا آشیانم سوخت زندگانی مفت و ارزانم فروخ. حالا تو خوابم مادرم میخونم، هر در بازی به رویم بسته شد، زندگی از بودن من خسته شد، جسم از بار همها خم شده، پیکرم تندیسی از ماتم شده، از وطن دور از همه یاران جدا، ذره گم کرده راهی در فضا، پشت سر چاهی عمیق و سمگین، پیش رو مرداب پیری در کمین، آشیانی داشتم بر روی باد، نام خود را هم دیگر بردم زیاد. من به هستی نقش وارون بودم، گردشی بی جا به گردون بودم، سیل اشکم ره به دریایی نداشت، آه سردم راه بالایی نداشت، نقش تلخ و سرد یک نفرین منم، آه بر نفرین خود آمین منم، روزگاری داشتم، بین یاران اعتباری داشتم، شهر بر می داشتن از خواب ناز، با دلی پرشور و قلبی پر نیاز، قلب پاک کشور من با امید، با تپش های دل من می تپید، شهر شوری داشت با آوای من، خواب خوش می رفت با لالای من، با نگاه هم هر نگاهی آشنا، مهربان بودن دلها دستا، هر ترانه قصه ای از عمر من، هر سروده عالمی حرف و سخن، قصه هم بر هر زبانی می دوید، عشق یاران با غم من می چکید، محرم هر خانه بودم سالها، آشنای هر دل درد آشنا، هر زمان موجی خروشان می رسید، قلب پاک و کوچک من می تپید، وای اگر دریا منظورم ایران بود فراموشم کند، وای اگر نامم بمیرد بر لبش، یا فرو بنشیند این سوز تبش، گز دریا قطره ای هم کم شود، مرغ طوفان اسم خودم رو گذاشته بودم، مرغ طوفان سینش پرغم شود، بسته بودن آبها منظورم همه ایران بر جان من، عشق و ایمان من و ایران من، وای بر من وحشتم بی جا نبود، چشم تا برهم زدم دریا نبود، ایران نبود، موج بود و تیرگی گرداب مرگ، دیدگانم حلقه شد در خواب مرگ، برگ گل با دست سرد باد رفت، نام زیبای وطن از یاد رفت، ماند از آن افسانه ای تنها به جا، خاطراتی در حریم یادها، برق طوفان بال امیدم شکست، رشته های آرزو از هم گسست،
یه مرغک دیگه بیچاره چیکار کرد؟ مرغک طوفان به غربت پر کشید دیگه. آمد و این خلاصه تمام این چیزایی بود که همچنان با من بود و نوشته شد و گفته شد و خونده شد و بود. این بچه دیده من دارم تو خوابم این شعر رو نشنیده بود، دیده که من دارم یه بایستاده زب کرده کارو زب کرد که صبح فرستاد، نمیدونم برای شما فرستاد برای یه جایی دیگه هم فرستاد، مثل این که بابا تو خوابش داشته اینا رو میگفته همه رو، این عشق به ایرانش. آره چی بود؟ آره از این بر آقای خامنه‌ای پس ما یه تذکر به بله قربه از اینجا چیز کرده بود که ایران بچه ها پسرها خیلی ابراز احساسات میکردن راجع به من و اینا، اینجا بر من پیغام گذاشت تو حق برگشتن به ایران نداری، منم تلفن کردم متاسفم من حق برگشتن به ایران ندارم، یا تو که اومدی الان نشستی اونجا کی به تو اجازه داده که الان به من تلفن کنی بگی من حق برگشتن به ایران ندارم؟ اون بچه ها پسرهای جوانی که تو میبینی همه بچه های من هست، خدا حفظشون کنه. اصلا خدا شده یارو اصلا حق برگشتن نداری، تو کی هستی یارو؟ من میگه حق برگشتن به ایران ندارم، من با بابام اونجا خاکه، پدر بزرگم اونجا خاکه، مادر بزرگم اونجا خاکه، تمام قبراشون همه اونجا هست و تو داری من حق ندارم برگردم به خاکم؟ آقا تو کی هستی؟ خانم میرفشان، ولی ما این شعری رو که الان خوندین به وقت دوباره توکلی ما این شعری رو که الان شما لطف کردین خوندین، ما یه تشکر پس برکاریم به دختر نازنینتون که این رو ضبط کردن و باعث شدن که برای شما فرستادش دوندی دیده من چطوری خوابم بس دارم بس یه شعری رو میخونم که این میفهمه استعداد ذاتی اصلا این بچه دیده دختر اینجا بزرگ شده بعد دیده داره همه رو میفهمه، دارم دونه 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 میگم و تازه متوجه شده واقعا صحبت های شما سر شما اصلا نفوذ میکنه تو قلب به وقتی قلب آدم، یعنی واقعا همینه که بسیار از این شعرهای آهنگایی که خواننده ها خوندن برای همینه که اینقدر موندگاره. و خانم میرفشار نازنین نه تنها پدر ما، خود من، حتی بچه ما هم داره هنوز به شما گوش میده و واقعا لذت میبره از شنیدن این اشعاری که شما تو این آهنگا گفتیم، واقعا اینو میگم برای پدر و مادر رو من یه یادگار ایرانی شدم، برای بچه ها مادر شدم، میدونی یعنی همون مادری که دلم میخواست بچه ها بدونن مادرای ایران چگونه عزیزم. خانم میرفشار من واقعا هم هستم. حالا تعدادی از شنوندگان ما برای شما پیغام فرستادن، موافقید بشنوید اینا رو، پیغام های دوستان رو که فقط صدای من راحلم نباشه، پیغام دوستان. من قبلش یه دونه سوال بکنم، من اینقدر من سوال دارم از شما ها، دیگه شما رو پیدا کردیم نمیخوایم خستتون کنیم. نه وقت دلتون خوش میدید این سوال خیلی هم پیش اومده برای همه، این صبحت بخیر عزیزم آقای تو بچه قدر قشنگ شما این رو سرودین، این داستانی پشت بشه یا همینطوری از دلتون برمده یا اینکه که برای به درخواستی سرودین یا داستان؟ آره نه من بخاطر ترانه نوشتم. آخه دو تا دوستام که با هم دیگه خیلی نزدیک عاشقم بودن اینا خود اختلاف پیدا شد، شب پیشش با همه خود حرفشون شده بود و اینا، من متوجه شدم. پس میگم صحبت بخیر عزیزم، با آنکه گفته بود دیدی شب خدا نگهده، بی خودی حرف خود نزنی، در جان عاشق من شوق جدا شدن نیست، خو کرده قفس را میل رها شدن نیست، من با تمام جانم پربسته و اسیرم، باید که با تو باشم در پای تو بمیرم. سعی کردم که زندگی ها رو حفظ کنم تو خانواده ها، عشق ها رو حفظ کنم تو خانواده ها و من خودم عاشق شوهرم بودم، متاسفانه اومدیم پرواز کردیم اومدیم و اینجا فوت کرد، از بس قصه بودیم. اینه که یه رفتن اون خیلی منو تنها گذاشت، خیلی همینجاست. خیلی شما ما رو دادیم قربون برم شما سالهای سال تندتون سلامت باشه، همه تون هستین کنارم و میدونم باور نمی کنید شما گاهی از اوقات همینطوری که اینجا دارم را می روی کار رو می کنم این صدای خودتون تو گوشمه، صدای آقای توکلی تو گوشمه، حرفاتون تو گوشم هست، همینجور
را میرم با تون حرف میزنم. آخه تو تنهایی های خودم هستم ولی چون دوستتون دارم، چون میدونم که دوستم هستم، اون موقع که با تون حرف میزنم. اصلا تو قشنگ که امروز که داشتم میخواستم بیدارشم و بیام بشینم اینجا و میدونستم امکان داره بخواهی صحبت بکنین اینا، اما چون فکر میکردم سردید میشه تو کوچه. به خدا گفتم الان میادش بخواهم هاد وایس تا سب کنه تا من بیدارشم. به خودم گفتم بیدارشو بشین تلویزیون تم بگیم ببین بچه ها که میان تو برنامه. اومدم نشستم. آره اومدم نشستم با سیگار من به آرامی در سکوت شبانه یه روی سیگارم یواشکی روشن کردم بر خودم گذاشتم. آره گذاشتم اینجا که نشستم که سرم یه چیزی گرم باشه تا شما بیان که اومدیم. حالا که دیگه انشاءالله ببینیم چی میشه. یکی از کارهای خیلی خیلی نظر دارم، امیدوارم که تنش سلامت باشه، انشاءالله خداوند حافظش باشه، نگهدارش باشه برای ما و برای ملت ایران، شاهزاده رضا پهلوی. بله. و من این شاهزاده رو نه از الان، از 13-14 سالگی با من بزرگ شده، به قدری من دوستش دارم و اون منو دوست داره. اینقدر قشنگ حرفامو گوش میکنه، خیلی باهاش صحبت میکنم فلانا، ولی و عاشق ایرانه، عاشق ملت ایرانه. الان هم خوب ایستاده و یعنی جوری ایستاده که چون ایست باش با من بزرگ شده، همچون باش بودم تمام حالاتشو میدونم که چه جور وایستاده به پای این ملت ایران. و بعد از پدرش رو میکنم که تنها کسی است که میتونه ایران رو نجات بده. میدونم برها. که عکسای زیادی هم شما از ایشون دارید در کنار خانواده پهلوی و این عکس خیلی دارم اینجا که تو بیای اینجا واقعا بغل دست خودم وایسادید. بله. خیلی آره خیلی دوستام داره. اینه که خیلی امیدوارم و چون اخلاقش رو میدونم، امیدوارم که با این حالتی که الان هم داره، این عشقی که به ایران داره، این عشقی که به ملت ایران داره و شهبانو هم پشتش ایستاده، ان شاء الله خداوند یه کاری بکنه که بتونیم یهو همه با هم دیگه برگردیم. ان شاء الله. برگردیم به خاطر برگردیم واقعا به اون خاک پاکی که تو واقعا پاچون نازنین که رفت، اصلا من باش قلبم مرد، عشقی که میریختم به پهنای صورتم که این مرد داشت میرفت، اینقدر من دوستش داشتم واقعا. اصلا دیگه در به در شدم دیگه، منم بچه هم اینجا درس میخوندن دوتاشون، همین کسی در بودن دوستاشون همه اومدن اینجا اینا هم دوتایی هم دو گفتن ما میخوایم بریم و اینا، گذاشتمشون اینجا که درسشون بخونن اینجا بودن و اینا. دیگه با شوهرم آمدیم که دیگه اینجا موندنی شد. خانم میرافزار اجازه میدید که صدای چند تا از شنوندگان نازنین که برای شما صحبت کردن پخش بکنیم؟ قربان خواهش میکنم، هر کار شما دوست دارید میتونید انجام بدید. لطف کنید گوش بکنید. مرسی. درود بر شاعره چیره دست. من کنارتم همیشه عزیزم. قربون شما، خیلی ممنون. آره باشون، هم کنارتون. پس گوش کنیم لطفا به این صدا. درود بر شاعره چیره دست. شما اشقای منی دیگه، به اسم شما ها هم این کار رو میکنم. بیولای که تو اتاقم تک تنها نشستم چیکار کنم؟ آخه مرسی از دستتونم که با واسه افتخار خدا والا با شما ها دیگه شما واقعا ملکوتی احساس شما واقعا عزیزم. ایشاله که شما سلامت باشین، اون دوستان خوب منم که همشون ترانه های من خوندن و اینجا هستن، تنشون سلامت باشی و واقعا برای همشون آرزوی بینارون. بشنویم اولین صدایی که برای شما فرستاده شده. آخ جان. درود بر شاعره چیره دست خانم هما میرافشار. خانم میرافشار یه سوالی داشتم. من دندون سازم، هر روز من خواب بیدار میشم، لباسمو میپوشم و سوار ماشین میشم و میرم سر کارم، میشینم و کارهایی که دکتر دستور داده چگونگیشو میدونم چجوری انجام بدم و انجامش میدم و تموم میشه میره. شما که شاعر هستین، شما چجوری کار میکنین؟ آیا شما هر روز بلند میشین میرین سر میزتون میشینین و بعد میگین که الان میخوام مثلا برای معین یه شعری درست بکنم، یا باید یه احساس بخصوصی، یه جای بخصوصی، یه نوشیدنی بخصوصی یا یک حالت بخصوصی داشته باشین که بتونید شعر بگید؟
این برای من سوال بزرگیه، ممنون میشم اگه جواب بدین. واقعا سوال جالبی بود. آخه عزیز دلم، ببینی وقتی من عشق یه ملت تو قلممه، از اینجا با اون آقای خامنه‌ای، یه چیزی بد نمیگم، خامنه ای با میسم اونطوری صحبت میکنم که تو حق اینو نداری که بچه های من اونجا اذیت کنی، تو حق نداری این کارو بکنی. من میگم تو نیا، میگم اونجا خونه پدرمه، بعد تمام قبرای بابام و فامیلیم و خانوادم و همه رو میخوای نشونی قبراشون رو بدم بری ببینی؟ تو داری من میگی نیا تو خاکه، تا تو کی هستی که به من داری میگی؟ نه. من اگه بتونم میام، ولی خب من نمیخوام بچه هامو بریزم دم دست تو. قربونتون برم. خانم میرفشار، میخواید چند تا پیغام و پشت سر هم بشنوید؟ اولم از قاجاری ها هستم، ما یادتون نره. بله. آره از قاجاری ها هستم، همچنان دیگه بوده بابام بوده، حسین علی همایون. همایون اسم خودم هم همینه، همایون. بله. بله یه صدایی دیگه تمام شناسنامه ما همه چی تمامش هستش همرامه. در نتیجه دیگه این حالتیش که داشتم و پدرم هم چقدر منو تشویق میکرد خیلی. خدا رحمتشون کنه واقعا. ولی خوبیش میدونی چی بود؟ پدرم میدید که من به همه که شیطونی میکردم و بودو بودو و بگو و بنویس و فلان، نه دختر معدبی بودم برای خانواده. دختری بودم که میتونست باباه بهم اعتماد کنه. هر جا که میرفتم برنامه بود، میرفتیم بالا شعر میخوندیم، سخنرانی میکردیم تو دبستان ویرستان، بابام میدونست اینا رو همه رو، یعنی خیالش راحت بود. بعدم که ازدواج کردم خب شوهر هم همه اینا رو میدونست، میدونست اینقدر خیالش راحت بود که حد نداشت. ولی دیگه خب میشه کردم اینم پروازی. یه دونه پیام بله، بچه ها رو فرستادیم اینجا، بله فرستادیم که اینجا درسشون رو بخونن، بچه ها اینجا باشن و اینا که ما میاییم دیگه درسشون هم یواش یواش تموم شده باشه و بچه هم خیلی خوب درس خوندن بودن و دوتاشون با هم ما تیز آمدیم که دیگه بچه با ما بوده همچنان عزیزم. خانم میرفشار، بقیه صداهای شنوندگان ما رو گوش بکنید خواهش میکنم. آقای توکلی، یه دونه پیام خیلی قشنگ خوش آمدگویی به خانم هما میرفشار، یکی از شنونده های ما که انقدر قشنگ و لطیف نوشتن، دوست داشتم که برای شما بخونم. نوشتن که سلام به خانم میرفشار عزیز و گرامی که با نغمه های ملکوتی و با احساس لطیفشون به همه ما جان تازه میدن و با ترانه های ایشون خندیدیم و گریه کردیم و آرامش گرفتیم. سر به سجده میارم پیش قدوم مبارکشون. باید بگم مادر، احساس و مهربانی تو خدای منی، تو رو میپرستم، تو رو دوست دارم، ای تمام جان و تنم فدای تو. آقای علیرضا از شیراز، من باور کنید موهای تنم خیس شد از این همه حس که به شما دارم. واقعا احساس همه شنونده‌ها باورت نمیاد دختر که این تشویقی که پدر من از من میکرد، حسین علی همایون، درسته، تشویقی که میکرد دخترم، دلم میخواد اینطور بری جلو، اینطور باشی، اینطور مؤدب باشی، اینطور با بزرگتر از خودت صحبت بکنی تمام جا. و من همونطور پرورش پیدا کردم، با هم پرورش میرسم که خب به هر حال هم احترام بذارم هم احترام بگیرم. و از همون خاطرم سعی کردم که اگر که جایی صحبت میکنم با بچه های خودم، پسر را دختر را پلا صحبت میکنم، درسی از من اگر میبینن همین باشه که شما هشیم یک بار بهتر میشید و اینا، بتونید با دیگران با احترام رفتار کنید، اون احترام به شما بر میگرده. در نتیجه منم همون کار رو کردم. الان شما باور میکنید حتما دیگه دارم بهتون دیگه، من تو کوچه ای که نشستم، حالا انشالله یه دفعه هم دوتایتون با هم بیاین اینجا ببینین میبینین. از موقع که آمدم اینجا من تنها کاری که کردم گفتم که خونه که خریدم اینجا، درخت دو تا درخت نارنجی بر اونور خونم کاشتم، این درخت ها غرق نارنجی، این نارنجی فقط مال همسایه هامه،
یعنی برای اینا فوری نارنجا که میبه همسایه ها که عشق میکنن با این نارنجا. این از این از نظر سکوت، از نظر مؤدب بودن، از نظر این که یه حرکتی نکنم که کسی ناراحت بشه. حتی پا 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 اینا دارم دو سال سه سالی که اینقدر اینا منو دوست دارن یک عالمه. اینا همه چیزای شرط خانواده پدریم یاد گرفتم، یاد گرفتم که رفتارم طوری باشه که بهم احترام بذارن. چرا؟ من باید به اونا احترام بذارم قبلا دیگه. همین کارو کردم تمام تو کوچه. هری روز و چند روز پیش رفت این خونه بغلی، یه دونه پاپا دارم، پاپا خیلی دیگه پیر شده بود. بعدش دیدم آره وای ساده بودم دم در این درخت نارنجا داشتم چند تا نارنج میخواستم بکنم بیارم تو، دیدم سه چهار تا پسر بچه های جوان و اینا هم کوچیکای وایسادن اینجا. بچه ها تا منو دیدن اینا سلام کردن همشون. گفتم سلام بچه های من، چه خبر؟ پاپا حالشون چطوره؟ گفتم پاپا یه خود حال نداره. اونه گفتم خب از قول من سلام رسید بچه. گفتن که فکر نکنین که ما داریم به نارنجا میکنیم. پاپا سپرده شما حق اینه نداری بیدم اون نارنج رو دست بزنید، اونا مال هماست. گفتم که نه، من خودم اومدم بیرون که نارنج بکنم بدم شما ها ببرین بر پاپا. بچه ها بودو بودو نارنج ها که من کنده بودم رخته بودم اتفاقا توی کیسه کوچیک قشنگ براش. گفتم شما ببرین به پاپا بگین که هما برات فرستم. برده بودن و دیدم ده دقیقه بعدش پاپا تلفن کرد. ای دخترم تو هنوزم که من تو رخت قام منی زیم یادمی تینا بیارم در من آبشو بگیرن بدن یادی بچه ها داده بودم چی کار کنی. گفت تو هنوزم یادتی. گفتم پاپا چه فرق نمی کنه، تو بغل خونه من که آمدم اینجا تو جوون بودی، حالا پیر شدی، الان مریضی، این بچه ها نمیدونن برای چی کار کنن، من دارم یادشون میدم بعد تو چجوری آب میوه بگیرن چی کار کنن بعد بعد اومدن به من میگن پاپا گفته نری اونجا به نارنج بکنینا ما رو اذیت نکنینا. میگم تو الان همین جوری اوزا و خود اینا جونم و خود این حالت ها نمیدونی چقدر به من خوشحالی میده، چقدر احساس خوب میده، چقدر خوشحال میشم وقتی بچه ها میدون میان اینجا سلام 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 هما جون، سلام هما جون، من سرشون رو ناز میکنم میرم. آخه خب دیگه این حالت من چیکارش کنم؟ قربونه از بس شما مهربونید خانم میرفتار. آخه دیگه دست خودم نیست، همینطوریه دست و شعراتون معلومه دیگه چه روحیه ای داری. حالا از همه چی برات یه چیزی بگم، حالا گرچه خط رادیو ما چون نباشه مردم میخندن، من یه دونه سگ دارم اسمش فینگلیه. بله. یه فسقل بوده این فینگلی رو من که آوردمش پیش خودم، اگر تو بدونی عاشق ترین عاشق روزگاره. این شب من همین که میخوام برم بخوابم میبینم فینگلی سرش بغل سر من رو گوشه و این تا صبح مواظبه چیزی برام پیش نیاد من ناراحت نشم، یهو میبینه من بلند شدم زودی بلند میشه. یه خود مولی هم کچیدار بیشتر نیست، شب هم سرشو میذاره اونجا میخوابه تا صبح. حالا که من صبح پا میشم تا میشه تکو میده بوده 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 میاد اینجا با میسته خود واسم اطفال میاد خود نازش میکنم خود خوراکی بهش میدم و در برش با میکنم میگم حالا بوده بوده تو حیات زودی بیا. آخه هم میگم زودی بیا زودی میاد میدونی. خانم میرفتاریم این حیوانای خونگی چقدر مهربونن، چقدر دوست داشتنی هستن. میگم که شب سرش میذاره بغل سرم میخوابه. آخه ببینید چقدر مهربونن. بریم بقیه صدای دوستداران شما رو بشنویم خانم میرفتار اگه اجازه بدی. سلام و درود به شما راحله جان گلم، مهران جان عزیزم. سلام میکنم به سرکار خانم هما میرفتار، مرسی از شعرهای قشنگتون. لطفاً کارنامه یا خاطره ای که از سروده هاتون که به خواننده های عزیز دادین رو بفرمایید. ممنونم خانم میرفشار که در برنامه رادیویا شرکت کردید. شاد و سربلند باشی. خیلی دوستتون دارم. علی اکبر هستم از تهران. خانم هما میرفشار عزیزم، یادم رفت که مطلب کوچیک رو خدمتون عرض کنم و اینکه زمانی که شما شعر لعبتی رو ساختید برای خواننده عزیزمون آقای شاهرخ که چقدرم ایشون قشنگ اجرا کردن، من در اون زمان دختری رو باردار بودم که وقتی دنیا اومد اسمش رو گذاشتم لعبت و این اسم قشنگ رو من از شما به یادگار دارم.
و دخترم لوبت هر وقت که صحبتی میشه میگه که اسم من رو خانم هما میرفشار انتخاب کرده برای مامانم و از این بابت خیلی خوشحالم. الان البته لوبت من خودش مادر هست و صاحب یک دختر هست به نام شانار، که خواستم از این بابت هم باز از شما سپاسگزاری بکنم و بگم که در همه جا من با کتاب‌های شما، نوشته هاتون، قدم به قدم بودم و آشنایی دارم با نوشته هاتون، با شعر و احساستون. پایدار باشید. بحبا. نسرین هستم از لس آنجلس. بله. خانم میرفشار هستین؟ آخ صداشون قطع شده. بیا. خب حالا چون از لوبت صحبت کردیم، اجازه بدید که آهنگ لوبت شاروخ رو با هم دیگه بشنویم. لوبت، تقدیم به لوبت رادیو یار و تقدیم به خانم هما میرفشار عزیز و نسرین جون که به عشق خانم هما میرفشار و این شعر قشنگش به دخترشون و دردانه زندگیشون رو گذاشتن لوبت. لعبتی هزار ماشالله آی دل من عاشق چشمات خوشگلی والا عجب چشمایی داری والا تو با اون برق چشات لرزوندی دل ما را لعبتی هزار ماشالله
لعبتی هزار ماشالله. سلام و خسته نباشید خدمت رادیو یاریای عزیز، راهلا و مهران، همه شنوندگان عزیز رادیو یار و مهمون عزیزمون خانم هما میرفشار. منم به نوبه خودم میخواستم ازتون تشکر کنم بابت اینکه این همه اشعار زیبا رو شما نوشتید، با حس خوبتون و در اختیار همه قرار دادید، مخصوصا خواننده ها که با اجرای زیباشون برای ما خاطره های خوبی رو ساختن. مسلماً اگه این صداقت و زیبایی کلام شما نبود، این شعرها، این اجراها هم هیچ وقت در ذهن ما اینقدر موندگار نمی شد. هر جا هستید سالم و تندرست باشید و خدا یار و یاورتون باشه و امیدواریم که بازم از این شعرهای زیباتون بشنویم و شاهد اجرای زیبای خواننده هم باشیم. ممنونم. حمید از استرالیا. عرض سلام. حمید جان من، عزیز من، پسر نازنین من از اون راه دور هر جا که هستی، میخوام برات بگم که وقتی شماها هستین، وقتی من این همه محبت رو از شماها میگیرم و این همه احساس خوب رو دارم، دیگه از تنهایی ها نمیترسم، دیگه از دربه دریایی که هستم نمیترسم. بالاخره میدونم هممونم باز با هم دیگه یه روزی برمیگردیم به خاک ما انشاءالله، به زودی هممون برمیگردیم و اونجا که هستیم دیگه بیشتر در کنار هم هستیم. اونجا تمام این بچه ها انگار که من براشون واقعا مثل این مادر بودم، دست که همسین خودشون بودم. بدونین اینه که این حالت همچنان برای بچه هایی که دور بر من بودن، تمام خواننده هایی که خوندن کارا رو هستش. الانم که اینجا هستم، اینا تلفنشون رو میکنن، احوالشون رو میپرسن، اگه کاری داشته باشم بخوام بهشون بگم بهشون میگم. اینه که برای خودم هم خوشحالم که تونستم که یه مادر خوب برای همه اینا باشم و الان خوشحالم که در کنار شماها هستم و میتونم که تمام احساساتم رو بریزم روی اون دایره ای که دوست دارم. شونه جم قربونون احساسات پاکتون. اینه که وقت میبینم الان دارم این همه نازنینی که ما محبت تلفن میکنن، پیام میفرستن، خودش یک دنیا ارزش داره تو این تنهایی های من. دیگه منم و تنها تو خونم و منم و دوتا بچه ها همین. وقتی که هستش نگاه میکنم از اینجا پنجره بیرون، درخت نارنج هم که میبینم اونجا، میبینم اون نارنج ها زده، میگم به خدا الان پرده کنار نارنج هاشم پیداست. برم بهش میگم میبینی اگه مامان میاد بهتون میرسه، برای خاطر این که حواسش جمعه، حواسش سر دوستاشه، عشقاشه، میگه بذار شما رو هم سر حال نگه دارم. صدای بعدی رو بشنویم. سلامت باشید. شما هم همینطور عزیزم. شما هم همینطور خودت میای بودو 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 شروع میکنی شکرپشانی و دیگه شروع میکنی صحبت رو خوب کردن. نازنین پسر من هم اونجا دیگه همونطور شروع میکنه ابراز احساسات کردن و اینا. همینطوری میگم آفرین. خانم میرفشار، صدای بعدی، شنونده بعدی رو بشنویم با هم دیگه. صدای دیگه با تو بیدار میشم، با تو چشمام میبندم، با تو بیدار میشم، من برای دیار میشم، یار وفادار میشم. آره دیگه با تو چشمام میبندم، با تو بیدار میشم. بله میدونم وقتی بیدار میشم، میدونم شما دوتا اونجایی. جونه زنم باعث افتخار عزیزم، احساس من بگه دومال خود منی خدا بچه ها شارش کن برن جلو. جونه زنم. آره دیگه الان خالص فرصت کردین، الان فرصتم کردین، دوتایتون بودیم بیاین اینجا پیش خودم. با افتخار این شعر رو برای شمعی‌زاده چطور گفتیم؟ با تو بیدار میشم، چی بود بقیهش؟ رو به اندازه آهنگش بود یا آخه؟ بله اندازه آهنگش بود، چون خودش میخواست بخونه برای کسایی دیگه. من میگفتم اونا رو الان من این آهنگ رو آماده کردم.
با تو چشمامو میبندم، با تو بیدار، من برات یار میشم، یار وفادار میشم، با تو چشمامو میبندم، با تو بیدار میشم. یه مقدار این آهنگ رو با هم بیار. غم داری، غمخوار میشم، غمخوار میشم، این میشم، اون میشم، دیگه چیکار کنه دیگه. یه مقدار آهنگ رو میشنویم. با تو چشمامو میبندم، با تو بیدار میشم، با تو چشمامو میبندم، با تو بیدار میشم، من برات یار میشم، یار وفادار میشم، دل و دلدار میشم، غم داری غم خوار میشم، با تو تبدار میشم، با تو بیمار میشم، با تو چشمامو میبندم، با تو بیدار میشم، با تو چشمامو میبندم، با تو بیدار میشم. خسته نباشید خدمت شما و خانم هما میرافشار عزیز، بانوی احساس، بانوی شعر و ترانه. خیلی خوشحالم که میتونم با ایشون صحبت کنم و میخواستم بگم که شعرهای ایشون برای ما همیشه خاطره های خوب داشته. باش گریه کردیم، عاشق شدیم، ازدواج کردیم و ایشون بانوی سه نسلن برای من. مادرم گوش کرده، من گوش کردم و الان هم بچه های من گوش میدن. خیلی خوشحالم اینکه ایشونو داریم و من سر تعظیم فرود میارم، دست ایشونو میبوسم و خیلی خوشحالم. امیدوارم که سایه‌شون همیشه بالای سرمون باشه. روزتون بخیر، دلتون خوش، تنتون سالم. خدا و خداوند ایران همتونو حفظ بکنه و روزی باشی که من ببینم اون روز، ببین چه خواهم کرد که همه با هم به خاکمون برگردیم. همه با هم به خاکمون برگردیم و احترام اینجا را هم نگه خواهیم داشت. ما اینجا موندیم سالها و اینا هم از ما پذیرایی کردن، محبت کردن به همون. اینه که دیگه نباید دادم فراموش بکنیم. خود و عرض ادب خدمت یاران مهرورز مهرائین. جای بسی افتخاره برای من که در سده‌ای زندگی می کنم که تونستم اشعار بانوان گرانسنگ سرزمینم رو با دل و جون لمس کنم و از اونها تأثیر بپذیرم و باهاشون زندگی کنم. بانوانی از جمله فروغ فرخزاد و همای همایون فر ترانه ایران، بانو هما میرافشار. امیدوارم که بتونم از راه دور عرض ادب خودم رو خدمت این بانوی بزرگوار با کلامی از جنس شعر هدیه بدم. تشکر میکنم. تو را سرخ می نویسم به رنگ شقایق تا قاب چشمانت عاشقانه ای بیافریند ماندگار برای هزاره دیگر. شقایق هستم از خوزستان. بر شقایق رو موقع گفته بودم بریز، نمیدونم چطور شده بود که میگفتم بریز خون شقایق را، هنوز قطره خون به جام دل دارد، هنوز اون ذره عشقی که داره توی وجودش وجود داره برای که تو رو بپاد. یعنی میریزی خونشو، بریز خون شقایق. ولی خب دیگه چه میشه کرد دیگه، قربونت برم دیگه. سلام. اونجاش که بدی کردن گفتم یه جوری که اونایی که بدی میکردن تو دو عرض عدد. بله. سلام، آنا هستم از شهر راز. به خانم میرافشار افتخار میکنم، مخصوصا برای آهنگای استاد معین. آخه جونم استاد معین.
اتفاقا دیشب باش تلفنی صحبت کردم. دلم براش تنگ شده بود، خیلی دور از من. بله. گفتم ماهین جان، گفتم ماهین جان آخه وقتی من تو بیشتر ببینم که بهتر شعر برات میگم. از خنده قش کرده بود. گفتش میام هما جون. آره گفت میام هما جون، یه ذره مریض بودم، حالم داره بهتر میشه و اینا، حتما میام. خودم هم خیلی دلم برات تنگ شده. ماهین رو میدون چند سال من دارم باش کار میکنم؟ بله. سال. خانم میرفشار شما یه دونه شعر به موین دادید به اسم تنها ترین مرد. این فیوریت آهنگ من هست. این بیشتر آره آقای توکلی عاشق این آهنگ. آخه اون موقع موین به کیس خیلی علاقمند بود، با من صحبت که منم گفتم. ترین مردم که میمیرم برای تو. عاشق ترین مردم. عاشق ترین مردم که میمیرم برای تو. آره براش نمیشه. بچه ها میمدن اینقدر به من نزدیک بودن، اینقدر دوست داشتیم هم دیگر، هممون قشنگ درد دلشون با من میکردم. من خانواده مویی نمیشناسم، همشون نمیشناسم. دونه دونه بچه ها به من میگفتن و اگرم یه وقت عاشق باشقی چیزی شده بودن یواشکی میگفتن و نام خودشون من یه درستشون میدهدن. کدوم یکی از این شعرا زندگی تقریبا برای خودتون گفتین، یعنی جزی از زندگی خودتون بوده؟ کدوم چیزی بوده اصلا؟ یقینا برای عاشقی خود صد درصد یقینا بوده. الان که چون میدونی الان همزمان با اون نیست که بیارم تو ذهنم، اگر قبلش میدونستم اینا رو فکر میکردم اینا کدوم ها بوده که بگم. خیلی بوده، خیلی بوده. یه مقدار از این ترانه تنها ترین مرد موین رو با هم دیگه بشنویم اگر این آهنگ شنم... که گوش میکنین. این آهنگ شنوندگان عزیز بخون، یا عاشق ترین مردم که میمیرم برای تو. به به برای تو. این آهنگ فیوریت آهنگ من هستش. مرسی خانم میرافشار برای اینکه این شعر رو شما سرودید، خیلی زیباست. گوش میکنیم یه مقدار با هم دیگه. تقدیمش میکنم به شما عزیزم. مرسی. تنها ترین مردم، به دوشم پول بار غم، از غم حالم ریزم، کوه صبور شانم، از بار غم و خم. من قصه دردم، تنهای شب گردم، تنها دو دست مهربان تو پناه من، چشمان تو تنها چراغ کور راه من. تنها تو ماندی از همه دنیا برای من، آن شانه‌های نازک تو تکیه گاه من. تنها تو هستی در تمام لحظه های من، تنها تو ماندی جز خدای من برای من. از خالت زد رقم با تو نقش تقدیرم، خود تو میدانی با تو میمانم، بی تو میمیرم. سلام میدم خدمت راهل خانم عزیزم، مهران جون و مهمان ویژه برنامه‌تون سرکار خانم هما میرافشار. خانم هما میرافشار، باعث افتخاره که من توی
این 40 سال زندگیم با شعرهای شما، ترانه های شما اشک ریختم، خندیدم، عاشق شدم و این برای من افتخار بزرگیه. خانم هما میرفشار، چقدر خوب که از این طریق، از طریق برنامه رادیویی یار، من تونستم صدامو به شما برسونم. باید تشکر کنم از راحله و مهران که این افتخار رو به من دادن. ممنونم، روزتون خوش، ایشالله همیشه سلامت باشین. سیامک هستم از بهبهان. بهبهان بودن خانم میرافشار، با شما صحبت میکنم. جونم ایشالله که عزیزم یه جوری باشه که روزی همه ما که این طرف هستیم، همه ما که قد عاشق شما ها هستیم، همه ما که عاشق خاکمون هستیم، به سلامتی بتونیم برگردیم به خاکمون و اون خاک خدا کنه که انشالله روی آرامش و قشنگ دیده باشه و بتونیم که اون چیزی که دلمون میخواد دو مرتبه به دست بیاریم، همونطوری که اون پادشاه تا بود ما داشتیم. دلم میخواد که دو مرتبه برگردیم و همونطور زندگی کنیم، همون چیزایی که بود یادمون باشه. همه خانواده من اونجا خاکن قربونتون برم و من خلاصی در حال فعلا اینجا هستم و میخوام برگردم و یه نفر بعد اونجا نشسته اسمش خامنه ایه، میگه عقل نداری برگردی. خیال کردی گفتم خیال کردی بی تو کارم تمومه؟ خیال کردی خیال کردی. صدای بعدی یه سلام خیلی گرم و صمیمی دارم به همه رادیو یاری های نازنین و همینطور مهران جان عزیزمون که برنامه رادیو یار رو بسیار زیبا مدیریت میکنن و همینطور خانم راحله گل و مهربون که من همیشه واقعا از شنیدن صداشون از رادیو یار لذت میبرم و خوشحال میشم. من مجده هستم، از آلمان با اتون تماس میگیرم. امروز چون موضوع برنامه تون راجع به بانو هما میرافشار بود و اینکه من افتخار اینو داشتم که یک شعر از ایشون دریافت کنم به نام کاخ آرزو که با همکاری و تنظیم استاد منوچهر چشم‌آذر در سال 2016 منتشر شد و آهنگ خیلی خیلی موفقی بود و مردم خیلی دوست داشتن و استقبال کردن و یکی از دلایلش هم شعر بسیار زیبای بانو هما جان بود. از همینجا میخواستم روی ماهشون رو ببوسم و هزاران بار ازشون تشکر و قدردانی بکنم. امیدوارم همیشه در پناه خداوند سلامت و پایدار باشند. خدا نگهدار. منم خوشحالم عزیزم که صدای شما رو همچنان میشنوم. خانم مجده از اون خواننده های خیلی خوب هستن و لطف کردین خانم مجده این پیغام رو هم گذاشتیم. سلام و صد سلام به رادیو یاری های عزیزمون، آقای توکلی عزیز و راحله خانم عزیز و همچنین رادیو یاری های گلمون. قربون قدم مهمانمون که امروز قدم روی چشمای ما گذاشتن خانم هما میرافشار و تشکر ویژه از آقای توکلی و دعوت خیلی زیباشون که بازم دستای ما رو گرفتن و به باغهای گل بردن. تنها حرفی که دارم به خانم هما میرافشار، قدم روی چشمای ما گذاشتید، خیلی افتخار دادید بهمون و من سر تعظیم فرود میارم جلوی شما. مهین هستم از مونیخ آلمان. درود بر بانوی شعر و غزل و احساس خانم هما میرافشار. در وصف شما و احساسات زیباتون که چه به صورت دکلمه و چه به صورت شعر و آهنگ میباشد نمیتونم کلامی پیدا کنم. یک سوال برای شما دارم، چه انگیزه شما رو برون داشت که جواب شعر کوچه آقای فریدون مشیری رو به اون زیبایی بدین؟ خیلی برای من جالب هست که بدونم چی شما رو برون داشت که این جواب آقای فریدون مشیری رو بدید. خیلی ممنونم از حضورتون تو برنامه یار، خیلی ممنون از راحله عزیز و آقای توکلی. برای شما
خانم هما میرافشار طول عمر فرابون سلامتی و خوشحالی براتون آرزو میکنم و امیدوارم روزی به زودی همه ما بر بام بلند شهیاد در تهران سرود آزادی رو با شما سر بدیم. میبوسمتون، مراقب خودتون خیلی باشین. بازم ممنون از شما آقای توکلی و راحله عزیز. خب خانم میرفشار، اگه الان حضور ذهن ندارید، حالا تازه اول شما، بعدن از شما خواهش میکنیم در برنامه‌های بعد بازم تشریف بیارید و بعدن جواب این دوستان رو بدید. لازم نیست شما یادم نیستون کدوم شعر. بله بله، اشکالی همه این سوالا رو مینویسیم و اینکه حتما با هم مزاحم تو بشید. آقای فریدون مشیری من جوابی داده. سلام خانم میرفشار عزیز، لابد یه جایی من و شوهرم خوشحالیم که صدای شما رو میشنویم و ممنون از شعری که در خواب گفتین، واقعا عالی بود. و ممنون از شما که ترانه های برای خوانندگان عزیز ما گفتین و اونا اجرا میکنن. همیشه پایدار و سلامت باشید. طیبه از بندر شما. سلامت باشین عزیزای من که گوش میکنین همه رو. با درود و روز بخیر خدمت دیگه دو مرتبه تو خاک خودمون باشین انشالله. ما میرفشان نازنین، بانوی سرشار از عشق و احساس، بانوی قلب‌های عاشق، بانوی شعر و ترانه، هنرمند پیشکسوت و توانا، شیرین سخن و هنرمند دلها. بسیار خوشحالم که دعوت راحله عزیز و آقای توکلی رو پذیرفتید و به رادیوی خودتون رادیو یار توجه کردید و ساعتی رو برای گفتگو با مخاطبان خودتون در نظر گرفتید. اینقدر کلامتون رو دوست دارم که امروز روز شماست. ما گوش دل میسپاریم به کلام شیرین شما و اشعارتون و شما فقط با اون احساس لطیف و زیباتون نغمه سرایی کنید. خانم میرفشار نازنینم، با تمام اشعار شما عاشق شدیم، عشق ورزیدیم. فقط یه خوبی این داره که اینجا یه دونه کتاب فروشی ها دارن، یه دوتا کتاب از من هست، کتاب آلاله و گلپونه ها. بله. در اینجا بله. این کتاب بله. آلاله و گلپونه ها واقعا من تمام اون چیزی که در غربت میتونستم بگم توشون نوشتم. بله. آره خیلی هم سر صدا کرد اول که در اومد. اینه که دیگه چیکار کنم، دیگه یه چیزایی که دیگه میشه، ولی خب اون مهمترینش اینه که همراه من عشق شما هست. والا توی تنهایی خودم میپوسم. این بگم بهت آشتی کردیم واقعا نیادم تک تنها. حتی شعری که برای فرزندتون گفتید رو سرکار خودشون میاد بهم سر میزنه اینطوری، ولی خب بچه ها دوستان دیگه و هنرمندای اینا که هستن همشون با نهایت محبت. چرا؟ چون همتون با محبت جلو رفتیم ما با هم دیگه و دوستم برن تلفن میکنن نگرانم. این کتاب از کجا میشه تهیه کرد خانم میرفشار؟ گلپونه ها و آلاله رو اینجا بله. کتاب فروشی هستش تو همین لس آنجلس. بله. اینا دارن. درسته. گلپونه ها رو دارن، آلاله رو هم دارن. بله. اینه که گلپونه ها رو آلاله بعض وقت اگه فرصت شد خودم یکی دوتا شعر از توش در میارم برشون میخونم. مرسی مرسی. بقیه صحبت های خانم نسرین رو بشنویم. بقیه صحبت های خانم نسرین. درد و دل کردیم شده. اگر با کسی قهر بودیم آشتی کردیم. حتی شعری که برای فرزندتون گفتید رو من خودم برای فرزندانم خوندم. اگر با هر کدوم از افراد بغضی در گلو داشتیم، با خوندن شعر شما این بغض باز شد. نه از آشنایان وفا دیده ام، نه در باد نوشان صفا دیده ام. ز نامردمی ها نرنجد دلم که از چشم خود هم خطا دیده ام. و مسیرم خانه توبه نیست که در عشق راهت ریا من از برق چشمی بلا دیده ام. و چقدر زیبا در جواب شعر کوچه فریدون مشیری اشعاری سرودید، فوق‌العاده زیبا. بی تو طوفان زده ی دشت جنونم، سیل افتاده به خونم، تو چسان می‌گذری غافل از اندوه درونم.
بیمن از کوچه گذر کردی و رفتی، بیمن از شهر سفر کردی و رفتی، قطعه عشق برخشید به چشمان براهم، تا خم کوچه به دنبال تو لغزید نگاهم، تو ندیدی نگهت هیچ نیفتاد به راهی که گذشتی، چون در خانه ببستم دیگر از پای نشستم، گویا زلزله آمد گویا خانه فرو ریخت سر من، بی تو من در همه دی بقیهش بگو ببینم. قطره اشک درخشید به چشمان سیاهم، تا خم کوچه لغزید نگاهم. برای وجود نازنینتون سلامتی بی پایان و عمر طولانی خواهانم و حال دلتون همیشه خوش و نفستون گرم گرم باشه واقع. تا ابد واقعا انشالله شما سلامت باشین، اگه شما نباشین من کی بگم؟ دوستای شما هستم، شما و شما عزیزای من هستین، قربونتون برم. من آرزوم، تنها آرزویی که دارم همطوری روز شبا که میگذره اینه که روزی باشه که دیگه یک دفعه از هممون به شهر مملکتمون برگردیم، برگردیم و با دل خوش و سلامت و کسانی که احساس بکنیم که واقعا اونجا ارزش اینو دارد که باشن برای اون مملکت و ما کنارشون باشیم، اون خدمتی که باید واقعا بکنیم بکنیم. چه میدونم دیگه، انشاءالله که خداوند بخواد و ببینم روزی رو که همینجور این ملت به مملکت خودشون برگردن انشاءالله. سلام هنرمند عزیز و محبوب کشورمان سرکار خانم میرافشار، من علی قصه‌گو هستم از هامبورگ. شما یکی از هنرمندان بی نظیر کشور ما هستید، شما خاطر ساز یک ملت بزرگ هستید، شما لحظات خوشی را به ملت ایران داده اید و می دهید، شما جزو هنرمندان بی نظیر کشور ما هستید، شما عمر و جوانی خود را فدای ملت خودت کردید، شما دل ملت بزرگ ایران را به دست آوردید و شما مصداق بارز این شعر هستید که در به دست آوردن دل ملت واقعا موفق بودید، که میگوید دل به دست آور که حج اکبر است، از هزاران کعبه یک دل بهتر است، کعبه بنیاد خلیل آذر است، دل ز بنیاد خدای داور است، و واقعا شما در ملتی را به دست آوردید. من نمیدانم با چه جملاتی که در شأن و بزرگواری شما باشد از شما تشکر و قدردانی کنم، ولی به زبان ساده عرض میکنم که در دل ماها جا دارید و هیچ وقت فراموشتان نخواهیم کرد. سرکار خانم میرافشار، هنرمند بزرگ، محبوب دلها، سوالی از خدمتون دارم. چطور می شود یک هنرمند مثل حضرت عالی اینقدر جاودانه و ماندگار باشد؟ خیلی ها اومدن زحمت کشیدند ولی ماندگار نشدند. خیلی ها چند مدتی مطرح بودند ولی زیاد پایدار نبود، ولی شما ماندگار شدید. شما مثل مرحوم خانم هایده و مهستی یک دانه بودید و شما هم هستید و ماندگار شدید. شما مثل خانم کارای مهستی و هایده مال منه، چقدر ترانه هایی که خوندن مال منه، چه ترانه های قشنگ. هایده که هر روز خونه ما بود، هر روز تمام ترانه هایی که هایده خونده، ما اون صدای قشنگ و زیباش که واقعا عاشق بچه های منم بود و خانواده من بود، همیشه اونجا بود و میخوند. راجب خانم همیران برن میگن، ببینیم راجب خانم همیران چی میگن. شما هم هستید و ماندگار شدید. شما بعدم اصلا من اون با هم بزرگ شدیم، بله، یعنی تمام اینقدر تمام شعرهایی که براش میگفتم چون دوستش دارم، عاشقشم، هنوزم هستم، اونم هست، انشالله پایدار باشن. پس شعرهایی که میگفتین رایدتان تموم نشده هنوز صحبتهای آقای علی، اجازه بدید. آها تموم نشده، شما مثل مرحوم خانم هایده و مهستی یک دانه بودید و شما هم هستید و ماندگار شدید. شما مثل خانم همیرا که خدا عمرشم بدهد جاودانه هستید و شماها تکرار نخواهید شد. چطور می شود انسان به این درجه عالی برسد؟ عمر با عزت برای شما آرزومندم. خدا نگهدارتان، خدا حافظ. خدا نگهدار شماها باشی که همچنان با ما بودید، صدای ما رو شنیدید، تو قلبتون جا گرفت
اینا مهمه، ولی ما صدامون میرفت و فضا پخش میشد و تمام میشد. شما بودید که ما هستیم عزیزم، به همون دلیلی که من همچنان عاشق اون خاکم و عاشق اون ملتم، برای که من میشناسم ملتم، یکی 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 کنارشون بزرگ شدم. اونجا که بودم اینقدر اینا به من محبت میکردن یه گلمه. خب الان تو قربت هم، اما با همه اینا شما رو پیدا کردم عزیزای من، هم به وسیله صدای خوانندگان پیداتون کردم، هم به وسیله کارهایی که میتونستم انجام بدم. یعنی روز من که شروع میشد با شما بود در تنهایی های قربت، با شما بود. یکی دیگه از سرودهای در قلب ما قربونتون برم و با میرفت رو به ایران و رو به ایران میرفت و من به اونا چقدر امید میدادم، چقدر وعده میدادم و میدونم که یک روز دو مرتبه خواهند دید که ما همه رو اونجا برمیگرد. یکی دیگه از سروده های شما رو با صدای خانم هایده میشنویم به اسم افسانه هستی. آخه جونم جونم جونم، از آدشم گفت علی همای رحمت، تو چه آیتی خدا را، آیت خدا را. آره تو شرشم برش من نمیشنم، علی همای رحمت تو چه آیتی خدا را. چه به ما سواب، چه روزهایی بود، چه روزهای قشنگی بود. الان هم خدا را شکر اون صدای نازنینه داره، همچنان همیرا داره و همچنان ترانه هایی که همیرا خونده بسیاره که تمامش مال من. سر هر کوی و گذر این همه میخانه نبود، من و جام می و دل نقش تو در باده ناب، خلوتی بود که در آن ره بیگانه نبود. کاش آن تب که تو را سوخت مرا سوخته بود، به فدای تو مگه این دل دیوانه نبود. ماه باید یک شبی مهمونی کنه، پیشتون مهتاب و قربونی کنه، آخه چشمای قشنگت میتونه که بگیره شب و زندونی کنه. بذارین خورشید صورت شما ابری خونم و آفتابی کنه، چشمای روشنتون دوباره باز شب تاریکم و مهتابی کنه. روز باید تو آینه صورتتون چشماشو به روی دنیا وا کنه، وقتی که خورشید خانوم میاد بیرون خودشو تو چشمتون پیدا کنه. وقتی که خورشید خانوم میاد بیرون نازنینم، خودشو تو چشمتون پیدا کنه، پیدا کنه. سلام به هنرمند عزیز کشورم، حالتون چطوره؟ امیدوارم این شعری که براتون خوندم، البته میدونم شعر خودتونه، پسندتون بوده باشه. سلام آقا مهران، سلام راحل خانم گل، شما که دیگه خیلی خوبین میدونم، چون داریم این عزیز مهربان هم صحبت شدین و این واقعا باعث افتخاره. خانم میرفشار، میخوام بهتون بگم همیشه براتون احترام قائل بودم و هستم و دوستتون داشتم و دارم. عمری با ترانه هاتون، با سروده هاتون رقصیدم، خندیدم و وقتایی هم که دیگه دلگیر از زمونه بودم گریه کردم. از خدا براتون طلب سلامتی و شادی میکنم و میخوام که همیشه سرحال و سالم بمونیم. مدیر محترم یک دفعه از اون طرف خبر بگیریم همه ایرانی هایی که هستیم خارج از مملکتمون
با هم دیگه به خاکمون برگردیم و بتونیم اگر خدمتی میکنیم به خدمت تو خاکمون باشه، بتونیم برگردیم به طرف خانواده هامون که اونجا خاک هستن. اینی که اینی که از آرزوهای منه واقعا. خدا کنه که انشالله به آرزوتون برسیم. انشالله به خدا هممون با هم دیگه همه با هم برگردیم. خانم میگم دوست داریم باز دوباره خونه ها رو صد میبندیم با تنامون جلوی رودخونه ها رو، دونه دونه آجرا رو میاریم رو هم میذاریم، علف ها رو در میاریم، گل تو باغچه ها میکاریم، کاگل های پشت بوم ها خواب عاشقی میبینن، دستای کوچه دوباره عطر رازقی میچینن، باز با اون گیسای بافته دخترها میان لب بوم، باز جوانه های عاشق میگیرن با هم سرانجام، گیسوی بافته تو وا کن روی شونه هات رها کن، بعد کردی گل بوسه دخترم، ما داریم میایم وفا کن. آفا ان شاء الله که بشه. ای خدا ای خدا ای خدا ان شاء الله چه میدونم ایشونا. من چقدر از اینجا بشینم پنجره رو نگاه کنم، اینجا تو سه درخت های من فقط یه نارنج دادن، البته میدونم اگه یه روزم اینجا برم واسه یه نارنج هم دلم تنگ میشه. اما الان وقتی پیکشو میکنم میبینم که اونا چقدر خوب میتونستیم باشیم، تو خاک خودمون باشیم و به هر حال ما به اون خاک خدمت بکنیم، یعنی اون خاک هم منتظر ما هست. انشالله که درست میشه، انشالله همه با هم بر میگردیم، همه با هم بر میگردیم، باز میسازیم خونه ها رو صد میبندیم با تنامون دلوی روز خونه ها رو، دونه دونه آجرها رو میاریم رو هم میذاریم، علف ها رو در میاریم، گل تو باغچه ها میکاریم، کاگل های پشت بوم ها خواب عاشقی میبینن، دستای کوچه دوباره عطر رازقی میچینن، باز با اون گیسای بافته دخترها میان لب بوم، باز جوانه های عاشق میگیرن با هم سرانجام، گیسوی بافته تو وا کن روی شونه هات رها کن دخترم، وعده کردی گل بوسه، ما میخوایم بیایم وفا کن. چیکار کنم چیکار کنم؟ شما دوترم که گیر بیارم خیلی بوستون میکنم و دوستتون دارم هر کنم. خدا کم بغلتون میکنیم. خانم مینفسر ما ازتون تشکر میکنیم، مرسی که امروز همراه ما بودید، صدای ما رو شنوندگان ما رو شنیدید، ولی ما دست از سر شما بر نمیداریم و در خدمت شما هستیم، بازم بهتون زنگ میزنیم ما و بازم با تو صحبت میکنیم. خوب حال زنگ میزنید، من از اینجا دکه تنهایی نشستم به شما فکر میکنم، خب شما ها دارین در میرید. خوب بونه عزیزم، حتما به دیدن شما خواهیم بود فعلا من هم اینجا و اون درخت نارنجا حالا اومدین اینجا بهتون نشون میدم. من قرار گذاشتم همون دوتا یا حیوانی ها نارنجا هم آماده میکنم زیدی به همسایه ها میزنم کمه بگم قرار گذاشتیم با آقای ما ما هم نگه دادین از اون نارنجا تو باره درخ نارنجا دخترم قرار گذاشتیم که خانم میرفتار قرار گذاشتیم که با آقای مرتضی فرزانه بیایم منظر شما دیدن شما و اینکه از شما تشکر بکنیم. ما مرتضی خواننده با مرتضی خواننده می‌خوایم بیایم. مرتضی خواننده هم میایم چون مرتضی هم خوبه، اون مرتضی برجسته نازنین اونم خوبه، آقای مرتضی فرزانه نازنین آقای سعید نوشیفر اینجا که میادش دیگه خونه خودشه واقعا همیشه. بله. همه میایم دیدن شما. با یکی دیگه از سروده‌های شما برای خانم همیرا به اسم دنیا دنیا برنامه رو به پایان میرسونیم و ازتون تشکر می‌کنم. دنیا دنیا دل من شد اسیره. اسیره. خیلی دوستتون داریم، خیلی زیاد منم دوستتون دارم. خودم هم همه شنونده ها میگم که عاشقتونیم، مرسی که دعوت ما رو قبول کردید. برم راه جان، هر چقدر که منو دوست داری بدون من شما ها رو همه رو دوست دارم. مرسی. شما که دارید این برنامه های قشنگ رو اجرا میکنید و اونایی که میان و گوش میکنن و میشنون و ابراز محبت میکنن، میدونی همه ایناست که منو اینجا سلامت نگه داشته هنوز، خدا رو شکر. و الا من بعد از فوت میرفشار من اینجا توی تنهایی های خودم توی قصه هایی که برای روی ایران داشتم برای اینا نمیتونستم زندگی کنم. من هم دوتا بچه هم شما تو قلب تک تک ما حک شدیم. قربونتون برم مردمی ماندم تنها در این سردرگمی، ای دریغا آشیانم سوخت زندگانی مفت و ازانم فروخت، هر در بازی به رویم بسته شد، زندگی از بودن من خسته شد، جستم از بار غمها خم شده، پیکرم تندیسی از ماتم شده، از وطن دور از همه یاران جدا، ذره گم کرده راهی در فضا،
پشت سرچاهی عمیق و سهمگین، پیش رو مرداب پیری در کمین، آشیانی داشتم بر روی باد، نام خود را هم دیگر بردم زیاد. من به هستی نقش وارون بودم، گردشی بی جا به گردون بودم، خیلی عشقم رفت به دریایی نداشت، آه سردم راه بالایی نداشت، نقش تلخ و سرد یک نفرین منم، آه بر نفرین خود آمین منم. روزگاری روزگاری داشتم، بین یاران اعتباری داشتم، شهر برمی داشتر از خواب ناز، با دلی پرشور و قلبی پر نیاز، قلب پاک کشور من با امید، با تپش های دل من می تپید، شهر شوری داشت با آوای من، خواب خوش می رفت با لالای من، با نگاه هم هر نگاهی آشنا، مهمان بودند دلها دستها، هر ترانه حسفه ای از عمر من، هر سرود عالمی حرف و سخن، قسم بر هر زبانی می دوید، عشق یاران با غم من می چکید، محرم هر خانه بودم سالها، آشنای هر دل درد آشنا، هر زمان موج خروشان می رسید، قلب پاک و کوچک من می تپید. وای اگر دریا فراموشم کند، منظورم ایران بود، وای اگر دریا فراموشم کند، با غم هجران هم آغوشم کند، وای اگر نامم بمیرد بر لبش، یا فرو بنشین از این سوز تبش، گرز دریا قطری هم کم شود، مرغ طوفان سینش پرغم شود، بسته بودن آبها بر جان من، عشق و ایمان من و ایران من، وای بر من وحشتم بی جا نبود، چشم تا برهم زدم دریا نبود، موج بود و تیرگی گرداب مرگ، به مشاخون ریختن تو مملکت، دیدگانم غرق شد در خواب مرگ، برگ گل با دست سرد باد رفت، نام زیبای وطن از یاد رفت، ماند از آن افسانه‌ای تنها به جا، خاطراتی در حریم یادها، از درد و طوفان دیگه بال امیدم شکست، رشته های آرزو از هم گسست، یه وقتی دیگه روزا اونجوری شد و نکنست دیگه ببینه این مرکی بیچاره اومد و پر بیچاره مرکی بشکست و پر آواره شد، چون دیگر امید بیدار دریایی رو نداشت، مملکت چون نداشت اینا، اومد و آواره شد دیگه اومد. ولی خب همش هم این آرزو هستش عزیزم تو وجودم و میدونم که چنان روزی رو خواهم دید انشاءالله، من میدونم با یک موج نفستون هست، با یک موج قشنگی همه با هم خواهیم انشاءالله. مرسی خانم ماما میرفشار نازنین، عاشقتونم بچه ها، عاشقتونیم ما، عاشق شما هستم، عاشق همه اونایی هستم که از اون طرف هم دارن میان ابراز عشق میکنن، شما هم بابا زندگی من این یکی که استخونای من تو اون مملکت رشد کرده، مرسی. من یکیتون براتون یه چیز پیش میاد من اینجا دیوونه میشم، یه بلند میشم، یه سر صدا میکنم، چه کار کنم، نمیتونم تحمل کنم، قلب و روح ما هست عزیزم، من تمتون رو دوست دارم، دوستتون دارم، دوستتون دارم، عاشقتونم، چی کار کنم، مرسی خانم میرفشار، تا هستم همینطوری میگم خانم میرفشار، خانم میرفشار خودتونم همینطور، من میخوام خواننده شم، یه شعر برای من میگین؟ معلومه که میگم برادرم قشنگ میدونم میخونه، الهی قربونت منم میدونم، تون صدات قشنگه، مرسی، تون صدات قشنگه، میدونم دیدم اون مردم چی نشون میده، آقای که میادش راجب گذشته صحبت میکنه، داشت میگفت راجب هایده و اینا، آقای بعد هایدم تون داشت شعرهای من میخوند، به من وقت دونه دونه یادم میومد میخونده شایده، یادم میافتاد که میدوید میامد دم خونه ما، خیلی هم میرفت شارو دوست داشت، میدوید میامد اونجا میشست ما بیاییم از سر کار از هر جا که بودیم، هم میامدیم و میامد تو دیگه خواستش این چیزایی قشنگ میگفتم و بهش میزدم و بیشترم پیش ما بود، شروع میکرد خوندم، میرفت شارم تار خوب میزد، تو بیا بشین ببینم، بیا بشین ببینم چی خوندی، میامد میشست خوندن و بعدم تو رادیو و تلویزیون پخش میشد، مرسی خدا خانم، اینجا شروع کرد علی ای همای رحمت، شعرش مال من بود، علی ای همای رحمت تو چه آیتی خدا را، اونی که میخونه شعرش مال منه، آقا دیدم این آقا هم داره چنان تعریفشو میکنه دیگه نگو، آره دیدم یه خانم چاقی نشسته بود اونجا، یک دفعه شروع کرد علی ای همای رحمت، دید من هم دارم باش میخونم خانم میرم شد، میگه خاطرات قشنگ دارم من با اینا، با هایده ما هستی دونه دونه بچه ها رو همه اینا رو بعد بر ما بازگو کنیم که ما
بی‌صبرانه تشنه شنیدن این خاطرات شیرین که پیدا کنی که خودشون دارن میگن که کی گفته میشنوی منم میتونم بگم بخواد براتون خوب گوش بدین میشنوی خانم میرفشار از شعر دنیا دنیای خانم همیرا چیزی یادتون میاد برای ما بگید از شعرش که چی دنیا میگه دنیا دنیا دل من شد اسیرش دنیا دنیا دیگه از من نگیرش الان زیاد یادم نیست بله مرسی میتونیم بگیم بیاد میخونه بشه برین سراغش بگیم تو رو خدا رو برنامه‌تون بیاد ما از همین جا رو برنامه‌تون قشنگم حرف میزنه گوش میکنه برنامه ما رو خانم همیرا خیلی دوست داریم صدا دور رفتی عزیزم ببین چی گفتی گفتم خانم همیرا برنامه ما رو گوش میکنه ازشون خواهش بکنیم تشریف بیارن با ما البته که میکنه چون همیرا خیلی مهربونه بله میدونم همیرا مهربونه بعدم که ببینید شما کاراش دارین به اون قشنگی پخش میکنین دارین با مردم صحبت میکنین خیلی هم قشنگ میاد آره ما تو تو با هم بزرگ شد بله ما عاشق خانم همیرا بودیم دیگه اونم که بود آره اون بوده شد یه من از همینجا دعوت میکنیم از ایشون هم که یه روز افتخار بدن به ما و تشریف بیارن و کلی امیدوارم بیان قشنگ ترانه های خوندش براش نوشتم و تمام و دیگه بعدم میدونستیم که گونه بریم زندگی میکنیم و نمیدونم میخواست ازدواج کنه و میخواست کنه همه یکی یکی بسش خیلی من چیه گفتم مرسی خانم همامی رفشار نازنین ازتون تشکر میکنیم لطف کردید که دعوت ما رو قبول کردید خیلی ممنون ازتون بابا جون خودم محبت کردم عزیزم وقتتون بخیر متشکرم خدا تمام روز قشنگ رو با شما شروع کردم مرسی قشنگ رو برای ما ساختیم با صدای شما ها شروع کردم و با صدای شما اینجا راه خواهم رفت و شبم که میخوابم صدای شما تو موش من خواهد مرسی قربونتون برم صدای ما سوشه دوستتون دارم مسئولیت ما رو سنگین کرد ما قربونت برم میبوسم ایتونو قربونت شما قربونتون موضوع به هم دیگه باشین بچه های من دنیا دنیا دل من شد اسیرش دنیا دنیا دیگه از من نگیرش با خون من توی رگ هم دریده نقش هستی به وجودم کشیده حالا که با نگاهی کار دلم رو ساختم حالا که زندگیمو به یک نگاه باختم آخ دنیا دنیا دل من شد اسیرش دنیا دنیا دیگه از من نگیره بگن تو دنیا اگر یه عاشق همینه بذار همون مردمشن بگن اگر کشقه اینه بذار بهم بگن تو دنیا اگر یه عاشق همینه آخ دنیا دنیا دل من شد اسیرش دنیا دنیا دیگه از من نگیرش بگن
اگر کیش بینه بذار به هم بگم تو دنیا اگر یه عاشق همینه دنیا دنیا دل من شد اسیرش دنیا دنیا دیگه از من نگیرش با خون من توی رکم دویدی نقشه هستی به وجودم کشیدی حالا که با نگاهی کار دلم رو ساختم حالا که زندگیمو به یکی نگاه باختم دنیا دنیا دل من شد اسیرش دنیا دنیا دیگه از من